تام خریدیم سه تا نموچی بیچاره الان رفتم پیرمرد یاداری آره میرو حتی از کل مردم چطور پیرمرد یاره مثلا همزا مثلا رفیقش بود سیه این دو زوراست کتابی سه رفیقش بود خوش که زور راست کتابیان خیلی دم مطمئن 100% اون پیرمرد بود اومای نهبی تختا غزلی درو بویا در برای بیایی بشین اومای نهبی هسته همون خون دونه مطمئن همون تو پخمه موچی می دسته من صدای من صدای تو این مهسی ما صدای من ایتی هستی هر چه صدایش خشه کود مکن بگی نیخوام دوست بگی نه نیخوام اصلا کود نیکنم من همش اینو هم کود نیکنم نه الان رفتم پیرمرد یاداری آره الان شاید را بیا سیل زنگ بیا زوی راست کن تا بیایم گم باشه خمیه پیای خیلی بیرون تا بس اون پیا هم رفیقش بود هم موچی دوستش بود هم بس آسیتی دودش بود مثلا اصلا سیمی تو اودش میخواسته تو راست کنی با موی یک مچ که چاش دوی اصلا میگش که بیا برای ای تا برای زور راست مایه نه نری خب برو تو نکنی آی میخوام یه زور راست کنی خب برو بپایی میگه تا راست کنی روی بود دست نبره تا زور راست کنیم موچی گردنه یا تتون قایقنی و یه پای زنی و در با بالی ری بالی هم پام در دیگه هدی تو بچرد هدی تو برام بال بیام ای بال برام بال بیام ای بال های زنگ گزو راست کن های صافای کمیزه سیل آتاتون دیزگمه در قایقنی میگه پریز زنگ گزو راست کتابیام من خواهی زو راست کنم یه تونی زنه در قایق ده بیل برسه سلام بکنی منی اصلا چی؟ بس اصلا خمو بشناسیمش بس اصلا همین خمو هم بشناسیمش همیشه خمو بود خب مطمئن اون رفتم اون پیرمرد پیرمرد دا بیاره و من میخوام قولی کنم من همین بوش برای روی گون نه خدای دینه تو بیا تو تا بیای سلام بکنه تو به تا بیای نه چیه؟ یه روز رفته ایسه که زنگ زد تا من به زور راست که تا بیام البته چی داره تا بیام نه چیه؟ تو با خدا اجدی اون یه پیرمرد او بی با خدا ایبون شرط تحمل دست نه ایبون شرط تحمل هیچ روش نیاش بیا داخلی تو یه بیلیتی گو اصلا قول میکنم تا قول مکم من قول میکنم تا هیچ من دستش نیستم عاد تو بگوی نه من هم بگو نه هیچ من دست نی حسی برو بگو تاش دو استوری چی دستش نی خم الان یه بتستلانه رو خیلی بوی چی دست نی دورش ایگو هم ایگو ایگو هیچ من دستش نی عاد قول نکنیم قول نکنیم چه من دستشه خوشی و زوری وزو خیلی بامون چیکار وزویش کاش کنم ایگو یا هایمو یا کاش شدی بسه دادم شهمی خطیرا شیسا اون مشته خوب بشونمش اصلا تخمه یه نون جیا بدی یه کاجایی کنی هیولی میخوایی بود که مشکل میخواه اصلا کاجایی که چه بیا نبیر پیمه خون باز کمو هستو مادم باز کمو از یاد تنستو چه مونده چه نرو همی کاجایی چه میخواه ته کاجایی کنی میخواه از نخل کنی هر چی که بگو اگر دایده قرد شدی به ما حسه خود رو خود این قرد شدن تا من جید آمینتی گو بر خدا هیچ سونه بر منش نبود خدا هیچ سونه نمو چه که قرنش نبود دیمان دست یه پتی بیایی پنکو
ما نمیگو هرچه بود مثلا میمون بو خیخامون چی گو خبرش مایی بشینی ساشا بو من اومد طبعی اسد سنین هذا زي زازل برو زور راس كتابي ما زازل برو زور راس كتابي هاي ما يخش تزندري بوتتون قايكني إذا لي بدا تصاش دوبي هاتسي هاتش يقبلو بيا زيكو بيا وشي شوش بيسرو بيا وشي بيش ومن رأيه أساس خان زوراس كنتي يبيتي سينا تمرفوش هذاش كتابي أريد بشوية سيراستي راستي زور راستي ميمون دو طبيعي ميمون شام ببینم نه ميمونش چیه من از زایدش چه اون بالا پیاز جا پیرن جا فاطمه نبزاری به همون خالا آنچه میانی خم خوش یا زر جا بکن خوبه ها تاسش بکسش مثل زیر جای فاطمه بذار راست کن نه فاطمه یا ببین انا مطلعه یعنی یک کلواش خاص بوسه ده ندیشه گم هیچ کاری نیست نکن یه سی را تازه شو کفتش نورشی نه کچی بیا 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 اینا زمشای خاص کن ستو جر کن ستو تازه شو کفتش اینا رو موشی پیای زشت بیا بام بیا چه خاصه یعنی برزه ستو تو نبتامنون جت کن ستو رابط نه تو چه می‌ته بیاد یه ماهیچ یعنی خواسته تونه راست کن سیلو یعنی یه ماه بیشتر یه خواه یعنی ست تونه راست بکنه سیما کنستش راستش پس چی راستی تا تو راست کنی تو بیا برس تو بیا رو نه برشو تششو تا بیا زاکن زیست بدن پیارایی یه سه زازوشو سر جنگی سرین سر مردم بتاین زود داشت یه قریب با سوودی نه ایر شایم بود ستو بیا من نفنم بیام
یک نفتی بیا یک نفتی خواب بیا بره رنه بیا بیا تشمیم نفتی دومو هایش تا میره نه بیا توی نه آیا تر تا نه بیا جرسه اجای کافی که صاحش داشت صوتش برابس يسرسي يبان وصلت الراتين وما عندي واصل الصوت نعم نظام دار بخصيصة توكوانا وداشكو هاتسي قبل ساش كده هم تسوي برا طب جرى بيا ما يزيد بيا ما استدو شوف صديق كده صدق جامد قوي كده اصلا طبعا الو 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 ها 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 راست بگوی با خدا محمد سید درست کنم فقط راست بگو من این پیاز چیه ایما فاطمه قش رو با رفت آوردمش مثل او هیده چی میماند تا ایما بس اصلا یه موشی یه رگردی بس دوستش بود بس رفیقش بود تو زدن من رقم مکن پجید 2 روز تی ما رو چه دی رفتی
ليش بقى بقى فقط زردتش جا فاتوره تا او پیا بزنی ما مثل درسته که اوزار راست کن سویا راست شو مثل همه شو خمسة شتيرة يورو إما هم يقولون بيا أما نبجي بيجي مش فاتورة بزينسيش شنو يا رفيقي خباش أنا قولكم بيا اشتريت شيء أصلا عارف نتسي مزيوا تمام إما بس باش ایگو بعدش می‌ریم زادزوری رو برای راست کنیم سوی راست کنیم زود می‌ریم راست کنیم تابیارش چی؟ نه ای دیگه رفت که من دوستم تابیار ای درو رفتم بیرون مفیام که خیلی روز رفت کورو ولی چه داره خوزه بیا این هم بشونه زیبایدان دریا این برایشون دستم این هم بشون فاطمه دویسه کنیم جدی نه جدی ساعت شرطی خوش موتی فقط تقول مکن خشيتي وين خشي فقط تقول مکن کار داشت اینو بوچه تقولش مثل موشاره طبيعي اصلا شيء اصلا تصدق ناراتي بس اصلا رفیقش بود بس اصلا رگردی بود بس اصلا دوستش بود ایما کل دونی چه اصلا اهمیسی تو مری مطمئن ایده روز رفتم مول خدم مطمئن بخدستی مهم رفت خب بچه ایرمه کاجری کنی ایرمه کوی کاجری کنی پیش هی بس خون خزام خواه هستم زیادتر هستم همی کاجری شکلی شما هر روزی کنی حتی نوران بکن میلش کن هر چی که بگو مکنه داریم برای بارون دوره مکو خواهی رسو بچه او وقت قاسم کن دانسیم تا روز سوچش تا ساپس آشرتا بی انو میره میچینیم يقرر كوال هسو ولا كوال مسيس فهي قلمدوش يقرر أساسا كنا يارشو ما ليه عامل لي كوال يارشو ولا ركاجي خو دخولي تاي كاجي كي بس مو دوري مش كلمة من يخون زي مري أصلا تشميوس هم زبان عم بري بيمي خب مرسي ما بين در زبان بالماكينة خبيج هذا تاشكن زبان يدين تشكن هنگنا يدو السوايا يجي تقول بليش كنت كل باخلا خدا خوش که مچی کنی بعد نارانو بولش کن هستی که بگو اصلا طبیعه سلام کنی زور بخیر تسوی بخیر مثلا مدو رولشی کنی میره دوی یتی گو در وای فاطمه یتی گو در وای تو اوسه خودم خوش این مشاره تش نیوسی سلام نره ناخته ناران نجی ویدیش کن هستی که بگو
من زمان رفیق زمان راستی که زمان راستی کردیم تابیایی منی اصلا سنه منی زونه خوبه هر زونه با حق قول نیکنم با خدا یعنی زون ساده با حق قول نیکنم تا وقت پیامل برسته خطا ناران نکن اصلا پیرمرد در داشته بودی حتی ناران بکی بیاد سوی بخیر اینجاش کن هستی که بود تا قول نکن دا خم دست خطه خواهم نماش کدو بیاد سیده خم دست خمون قول نیکن تا سوی بخیر خطا ناران بکی ایسا خطا ناران تی چه این گای بیسته خداش بیشتر رو بایش من از خط نارانه هر چیزی بگو بودش کن بوش بسته هفشه بوش بسته بیت سخری خواهد سلام نمیگم دست دو دوی کنه با این خواهم سلام با این خواهم جرد قول نکنیم من قول نکنیم حیث من دستش نیم خط ناران مکن بیا سر بخیر بیا بودش کن سر بخیر حالا میگه آخرش هم پیابیه بس من داشت چه سه خواست نداشت فاطمه زوالان بیاید سوی راچه الان یا این زمان کو تا بیاید میخواد سوی گوشه او پزش کنیم دای یا ما شما فکر کنم خوشو بود ها او معنی را هم بیاد دیرو بیم چطور نیخوافید بجا ستوری هستی به تام شما ما خب میمونیم یه پیایی بجا آشنام رفیق من میمون من نیخوافید چی بجا ستوری هستی فید چی مجید توری نی جنان فعلا نه نیخواه بجا رفیق ما میمون سلام فرما چرا بفرما بیایید بیایید بفرما بشه دست روچی ما او رو مزام تو بینیم سلامه زحمت مو گردنت بی مزامت بی هونت بینیم ایسم تشریف آوردی ایرم اومه میرو هونه ما هم در خدمتیم حالا آدم دوست رفیق با تقصیر رو هیدون بخیم بشینیم بیسیم
آشناییم Ty to rozumiem, jak رفیقیم cię wyjechał, nie wiem, ده ما هیچ علاقیت نبودم نه چی اصلا رئیس دونه خوش بیریم تا این سندی ja. هم Da بگیم se žene kızım. ایسه وشگان بیا بریم هونه ما ایسه هم ده اومه مزیره هو هم توری یکلی زحمت چشیدی ایسه هم ده باید چونه مزیره در خدمتی همیته یه چیز و همیته یه چیز همه چیز و زحمت سرمن نچشی پذیروی میمونی آباد آبرومند ساختمونه ده جودره ده نمیسی جدی ما ایری چنه اروخ ساختمون تو مدل بالا قوی دو طبقه‌ای چه امکاناتی چه سرمایه Ama sen şeyler abi ve zamiri ve sen takuni خیلی. اجازه بخواه اگر برای دوینی شوک شد سه امکاناتی داریم اداره شده. من الان یو ایتسنی که الان سیدی کنین نیتسنیو اوری چیره اصلا مثل تر یه ساختمونه دیگه جدی داره یه زن بچری داره میمونی شو میمون نواز خوب دم دستگاهش امکاناتش نمینی ما به اشایی بیا و نه ایری جدی داره Rajabı ne? Rajabı ne mi? بداری Yok öyle. Ne ister misin? Ne yapmış? Geçsin. Şu var uzun bahsi yani. Zoydu şey hayır tamam. Geçsin uzun bahsi. Kalk. Ben de sırlamını şu bir. Bir şehir بهتره یه زندگی درد غرض و سرمایه و بوزه بله سرمایه نداشتی ما هم گرفتار و اهمیت استاقت زده بریم ما شهر بهتره شهر Cezayir بهتر o, حس رو patron seni. ایخا آدم یه پیلی یه سرمایه داشته بود بله که بیا هم زمین بخره هم ساختمون بخره هم ایرو بیاونه پرست نه ولی هیچ یا شهری هیچ نی امکانات هیچ جور نیست ایرو اومه میلو همیت تا استادوره گشته مدیره تا یه شمیرینه ایزیرینه برنسی شهر برنو شهر بهتره ایرو بیاونه پرست نه ایخا سرمایه داشته بود چه برای زمین ایرو بسونی تو محمد زونهایی خوره بیاونه حالا بیا Daha koy. Peki bir avune yazına yıkı. Daha koy. بله این محمد گرفتار بی ماسه همه یه بگوشه هم. از این چند سال هم بیام این تدیری به رامسه مزمسون بالا او تو جه آی پتی. بله کنی بله الان جو خراب ساخت تو ساختمون غیری یا پتسام سنباسا همین دست رو چی اومد اورو اومد بردیم و ریم مالی در خدمته او وضع دم دستگاه تنه او ساختمونه ده او زمینه ده او جله چه نشونم ده بیاونه پرست نه خب یا شهر او بیاونه حسابه اینه چه نشون میده ایما ایره ده هیچ وای ناری رو شهر یا شهر با هر بتری او رو بیاونه یه دو اونو سرمایت زیاده الحمدلله یه دوهایی که مچه ممکنی بمون یه زایی من شهر مقام باشگاه به مقام شهر بفرما چوی بفرما تا بجه مقام شهر دون برام شهر بهتر این بیانه پرست بیا بیرون بشی یه چه تهی پرسی کنی هم رایی ایگو. و چه چه دی همینه گو یه همه مونه ها خشومه شایومه هر راست بگو مثلا نیستی سعودیشه سیتسومه اجه همالا خشومه شایومه پایستیمونه اولی عشق مهمونه ها این داشت همیشه چی گوی واقعیت بگو ها. هم نیترام حرف درو این بزنم این پیا یک ری داره خب بله سرمایه و شوخ خیلی اون بیا چه گفتی؟ همون- چی سرمایه داره؟ سرمایه داره آه. نسی خوشم زنی خواه خب یک ری داره یه زنی داره و ای خواد چه بکنه یه زن دیگه به ای
کرش بیا هم ایگو من سیلت زاد تو وست و مکان تو چیکنو ذات راست بیا اجار زن ایدی و کرم زن سرهبو ستولین چهره اورو تهرش اون وانی که زیا هایشین زیا زایده به یه نشان زایده هیچ وقت نزدیک شد Zazı aşık ikini. Bir yaşa zayde bir yaşa. زازاش Her şey olsun. هیچ وقت یعنی نه مثل نه چرا بار bu aşkı. من دوست چیزه هم بیام دام ششی بخدا دام شی همین. بعضیشان خیلی خوبه و همین. سر کاری خیلی اما زینش روانی بیده دام شیسه اولده. ایگون نمیشه شی. ایخوام تخون بشیده. دم یه رو یکاشون بس. بعد بعضی علوم نمیشه بیدش. یو کرش بیماری. کرش یه شرکتی برداشتنه یعنی مهندسه خوش رئیسه اورم او شرکت همه کاری 20 سال میشه هرچی ایگو ای خوین امکاناتون زوری کنه ایدی شومنه اگر دوره خیلی پسندی الان ای پیا ایگه سی کرو ایگه اگر نه باید باشی اما مو دوره سرمون میرو زن خیلی کرشی که 3 سال شد 10 زنش یه زنی هم داره خیلی زاشو نه هر قول میکن باید باشی هر قول میکن ما تا 7 تا نیستی تا 7 تا زن همی سه سر یا میاد مامی دوری چیزی به سن داره 7 تا زن 7 تا این منطقه 6 ما داری 5 داری همه داری ما این مهدیوان نوتسنه همین یک چیز من دو تازه موچی گو ایتیون یعنی خونده ساز تاسن اوه خونده تاسن یه چیز نه هم خشومه شایومه باید باشی یه چیزی خشی گو یه چیزی خشی گو بخدا ایمان دوی من دایم یک کاری چه سشودم بس من ده نمیشه شی همین تک بشین اون ایونه که اون کوی اون یه دیانسای نه خیلی یه دیانسای نه کلوی پا من الان چوری در خدمت بیریم من همون تا ساختمونی که فقط گردیه نشونم ندید گیری یه سیگور ایجار خود بیرن تا اینه گیری یه چیز جانه بخواه یه چیزی خشی گو یه چیز سیگور ایزن باید باشی یه چیز هم سیخ تو چه امکانات زوره هر سیخ نه. ایزنم من در میاد. اختیار تو من من پیلی اینو خوام. نگیری من از ساختمونی خوام نه پیلی خوام یه من کارجایی کنم خیلی این بی ساختمون پاپتمن نه ای بس تو یک کار زندگی کنی شو با خود گیری با اینه نه ایدم شو نه خواهر اگه بابا نه ما هیچ وقت قولی که الان خوری که 40 سال چه ساخت تا 40 زیاد سال زیاد پیل نیست و خوب کرد هنگی دنیا داشت دوباره خیلی هرچه زاد ما زیادهاش اینجوری هست نیبریم فیهش هر چی خواستم میزنی در هر تحت چی اختیار خواستم پشکاری زنید هر چیز رو برونی مازین پشکاری نه شاید با خدا باید باشی ما هیچ وقتی کاری نکی اما یک کار چه این دوره دارم بشی و همین ایسه آوردمش تا 8 ماه تا همین بی ایسه ما آوردمش این کار باش چه دو نمو یک کارشون دبسته ده دوه مثلا همون نیرو چون من مخدام ایسا ایگی من خشومه شاید ایمان ده سکنی خدا بیاونه خود سکنی الا اکر بیاریم یه رو خدا نه کاری نه چند هم کار قولی بید ما نه شرکت نه مهندسه اصلا البیاریش رفتی. قبول سیدشی کنین اجر پسندیش تو دو تا ساختمون زیر تحت حساب خمون چندی پشت خواهده که هرچی بخیرین چندی زمینی خیلی این نیدم تو زاشو که نه چاره بخواه باید باشی تن دیسه رمونه گرشتی هم خشمه شاید این اومه هم باید خوبی باشی نه ایمان قولی دیگه 40 سال شد هیچ وقت قولی کن دوه 15 ساله 17 ساله میمد به 3 ساله چه دو زن هم داره او کار باشی الان میمیسه هم نه من هیچ وقت قولی کن چه ساله هم جوونه چاره تو خواهان تن باش این از این سیخشی گو نه این پیای گو من الان آرو چوه میرو این ذاتونم مکانتونه ای گو خشم شاید بیانه پرست نه بیابونه هیز برن نگرشته تو بیدم موشی گم نه نیست پبوت ریاست و یک بیانه پرست این چه باید همین بیاونه چوازی بعضی نلو دوه بیمدن سه بود من دوه نیون سه بود دوه دارم سه بود روانی بیچه تو هم بشه یاد اختیار من یا بو بیان بریم خاص بسوزن خاص بکشه یه دو تا سه تا خاص شما خواه خفش کنی من قول نشد باید قبول میاد درو رفتم تای دوه سه دوه بزن و یه درو تای دوه ماستم تا یه زینه روانی داره چلوی دیونه همین زمسته هر روز تا پسین همین مابین شای منزشی کنی من دوه مرداش آوردم یه هم وزوی خواهی به منو ببشیست نه مو از اون نخوام بششی میگم این امکاناتش اون شهر نه نیخوام زور هم نه.
ده ساختمون الان زده در تحت اگر هم اختیار خیلی سکنی یه- ولی دایدی یه یا شهر- میراسون تا اینا اون پاهمه شهر. دست شجرون همه جا همه هر جا بوم اون خواهد شهر. ایتران بدی بیارم ایتران جیا بیارم ایتران همه چی همه قایدان کوه ایتران هم رنگ کارجایی یه چی هنی یه رو رنگ بی کارجری چی خب. کار کنی ها. ای دو چه روزش بردی چه من اون خب سرما بردمش هم برد دویدرش پای شدم پتی، یخچی. اون پیدی شخصی کارتینو الان دویدرش خب شدم من بعد خب هم خوبه سرما دویدری نه من سرما اصلا قول نیکنم ولی این فقط چه تا بدوزی سیمه ساختمونت و دست داده هونیت و دست این من اونا داده سیتینو من لرد زمین بود سیتینو من شهری ساختمون جردی سیتینو ایره من دوره بیامه بود من تایسیه شاوی ساختمون دیتری برای و در دوره بیامه بود تایسیه بوجه پلنجه هم باید باشخیم دخشمه شای اما این یا چیزی خشیدو اینه گرجه و پلنجه و زوندار همه همه وحشی چی بود کوه بخیمون گرج بود اومه من شاید گرج چی زندار خرده گرج بود همه چی بود همه زندار بود هم قول بیا نیکنم اونه پرست آه. نخوبه می قول نیکنم میزرع قول نیکنم اینجا سیتو یه 2 روزه چه 3 روزه ایمان بیل چه رفته ایگه اونه ایش چالای بیو ایسان اومه ایگه دینه اونی دوه سوانه بیو میگی ولی هم باید بواشخی مدوه منی اون سره بوده یه چیزی خشیگو یه چیزی خشیگو یه صدا نداره صدا اون روز صدا هر شبو این خشه این خشه ایما صدا مونده ایخم این خشه این خواه ایخمه صدا همه خشه ایما قول نیکنیم اینجا جلوی ها ما ای درو چون هم بو در اشتخار. خدمتت بینیم ما اویم از رو گیریم یه وصلتی و یک کنیم یه خیشی کنیم باید خوب و ولی لا لا لا. بشین و ثابت سنو ایسخی هم اینی چنی گون تو خود من راشد ستای بینیم ما اختیار منی نام دستینو و اختیار منی نام دست نیسته نه صدا این درم دست دا یا نه گرد زنوار داره چادر همه چی بخیرم گرج بخیرم زوندار کو بخیرم بعضی این چیزا رو میتونم نشسته یا نه من این 3 سالی کنم این 3 سالی من این یمون چیگی رو میست نخدم در میست چی دوام آوردم تخمین یه چیزی خشیدم وصلتی با تو بجایی چی گهی خود یه واسطه دیگه صحبت کنیم نه باید بواشخی ما چرا تو من بواشخی یو بو یو. من یو بو سلام بیارم بنام مدرس ها ای ها بیا ها خانواده خوب نیدو اینو خانواده حسابی انسان بجه توری این بجه کار اینه دارم چه اینو دوام ایشای خمو را آوردم این کار خوب دارم چه خمو دوام آوردم صدای منم نیام رو به دستو نه صدای من نیام صدای دوام صدای تو میخمه تو هیچ نکن این بیاد از آمدی نشست میگه صدای دوار باید این منه صدای زینه این منه نه هیچ وقت این مردم خانواده درستی انتظار باشو و از کارزون کنی نخوبه کارزون نخوبه نه خوبیه خوبه برای خواهی زونی نه زلای این یه هم زلایی من دوار هر کس خون آسان. را آوردمش خون دام شنید خون را آوردمش خب. گفتم دوار من نیسوزنم دوار من نیدم بسوزن بکشش یک بلای سرش بیاره آنه دوار من آوردم تخون نشوندم همین رو کو یه جابدی کنو اونش بلند در نتایش کن کارجاری اونش مثل این دوار اینو بغلیه اونش تایه چن یه بایی تو خمون شب روزی کنو نیخم تو بات نه همون تایه چی ده هیچ هیچ کنی کشش روز او زن هم زاکاره یه هم زاکاره ستاویم چای در من نه چه زاد زاینو نه چای تو خراب باش چای تو خراب باش این اول از دم قول دیگه در نیا چه بیارم بنید و دست تو نیخم که هستی تو بگو بشه سزا خود نیخم اختیار بیار من نیره تو و دست تو نیره اختیار بیار من دوار این خود اختیار شیر هر جا ما الان میمون بی ریمون رو پیا هم دا آشنا بی رفیق بی دو باکر میخواست زن بسونه خشم زن و یعنی میسازه دو تا ساختمون خوابم و بیا ای تایفون ساختمون سیچه نو بشن من موچ که ساختمونی خواه من پیدی خواه من یه بی بیاونه منی نه تا زمینی خواه نه هیچی نیخوام هر چند زری با یکی پیدی و من ساختمونی این رو شهر نیخوام من نه این نیخوام بیاونه دوی خمو همه ساختمون بیرونه خواهی یدی نه پیدی خواه نه زمینی یه خواه ما واسه بی این یه رنسش خیلی خواهد دوارم خشش بود خیلی خواهد دوارم ولی تایی این ما میتونیم چرا نیتم دوارم هم بود همه زوندار داریم موج یه شوده شوده و بام ایام از ولی نیستیم اگر ایمونه کرمو
اگه هم نیم در خدمت چه داری هر خشمه شای اومدی سایت بخه زورت بخه اما همو و این بیو گوش نیجرم گوش نیجرم صدا ایمان نینینه رفیقیت نداشتم و دوستت نداشتم ولی ما نیته آها زورت خیلی بی باش. خزانه تو ولی یه وارده هر زن نیزه هر روزی تو اگر روزی تو نهست نه دست در نکنه خشمه شای اومدی گوش خدا سلام چهریوی بله. ما الان این دسته بود شغلی مزاحمت دیدم خدا کاری بین ندارم کاری اینه ماشته بود بله. مخوام من بوری باز دونه بینیم حرفی زنیم صحبتی کنیم سلام هم دستی نمیدم بله. ولی اصلا خمودونم چه آخر کار چه کنیم چه بریم چه بیم ها ایز ناراحت نبویم کسی مقاوم نیست. نه کمی خواهم هم تو راضی بود هم اینو راضی بود بله. بازم خوم ایام همورو و ما برو و ده تو من شهر بله. امکانات تو تجربه بودم، سکتی دارم. بینمه بله. باید میگم صحبت برم؟ کنیم از بازم همچنین تجربه میری بر راه من ای بیا خدا یکی نکن یک کمه چشو چردی من ای برو شده من شهر بله. ای بیا اونه خو هزار زل جوندار همه رقمه همه بیمار شو ای بیا اونه ای ده تایی همون تو همه دار به کن چه بخه اون گوه بعض اینجا تک تو ایش کهته مونی آسای خشوتنا درونه رو بیام من الان رو ناراحت و ای دوارد ای زن خشوتنا اومشو من در یه پلنجی خردشون یه خرسی با خدا راضی دارم کاری خردشون یه زونداری راضی دارم چه من پدرش بخیر اون گرج بخیر اون زندان شیط بخیر ایال راضی شنده میرم خواهی. چه دیوه ندر رو سر هم حاضر نیستن هر روزی نیستن برش گرد و برکن یعنی کاری ده قبول نکنن چون نه نه هیچ من قبول نکنم دوارم قبول نکنه صدای دواری خشه صدای خون بیخمه من هیچ وقت قبول نکنم ده بازم چرا گو هشت خدا خشمه شای اومدی یه سی خشی گو یه روز تا پسی منو بیدی کنی رای دردگون ایلا شهر سمای دمای در روزی پنج روزی از آیامونی نی ایمان رو بیدی کنی من این تو ایمان رو بیدی کنی خشی ربی هر چی چه روز با خدا هر چی چه روزی رو یا به شهر یا همه خب کارم هم جلسه مراسمی رم بله. هم فاتحه رم هم عروسی رم مردم ایشناسن و بله. این خواهم سرشناسی باید برم خودش. بله. باید برم من ایزه جلسیت رم خب ولی وقتی خب. که تو تناوی بیاونه این خب سای ما دلم داری نیخوا اومه یه جونداری بیا کای ما مراشتم اومه یه کای ما خرسی یه مراشتم پلنجی کای ما مراشتم کای ما مراشتم یه دوهرد من اومه شو یه جونه ولی خرد نه ایز خب نیخوش همه گناه نسا شو من خون بایدشم انچه پمر خوم و مالکم ای زاید کو بالیبال نروم خوم تا ایال میاسم دهی زده شو هم میام ولی یه عاقبت یه عاقبت ایری خواه همه این سمیسیه با میسیم و موچه تادرات دام شهری تا یمی تاریه زر روانی دیونه داشتم چلو بی برداشت و اول میلیونه بلا اصلا دوه میبره اول میشه میته خواه اگر یه ماه حسو چود میشه یه ماه چه تایمی یه و ایسا پای گرنا بریم ششی بریم ششی را اومد هونه شاق تایی دستو بگیر یه نت فاطمه چه تا دقیقه قرکی یعنی وقتی پیرمرد در داشته باشه برای گزیه زنی دار کرد زشتی مردم توی سپاه که زنی در ایشونی این پیار قرامه گنا داته سرا نگرشتی به تا سوش بخیره زورش بخیره اون سه همون چی دو رانش کی میره خالی کلی زما سر در زوری که گناش جاگر من بری برای یای بتبری خوش باشی که تا ما دقول نچه پیاخشان زنباسه که دقولی که بل برین ساقلی خب نه این روی تو من داره نقود شد و نتقود شدی گفتی نیخ نه سمی دست خودم الان حسن دو صبح رد و آتش همیت من هیچ کنی تا کار زوری چی نمون چی به زوری چی میرشی سشنی تری هیچ کنی تا تصدیاتی خوب بود مثلا من خون بود تصدیات چی مون چی به زوری چی نپا یه داری بخواستن هر زادی مخواست یا قیمیت زاد اصلا تی هر رم سوار رم کوی زنی رم کوی های کار جایی کنی هاشون روزی کنی خب خدام دلخ موی تیم کار زوری خدام دلخ موی تیم کار زوری همون چیه فاطمه ده بریده پیارن زشت نپا زشت گناه داری نتسوی بخیر زور واسه برای گناهش جایدار خمون هم گناه داری
بیا هم تا ایسا نگه اشت تخابات بو عشقی خدا باشه. نه پیازه بیا بیا هم تا ایسا نگه اشت بیا بازم بس کشتی خدا باشه. بیا anne من درست شرم نکن گوش رو بنزینه بیاره الان مشتیاره پیازی اینه هم نه پیاز خشم شای به پشت خدا سلامت میرسم یا کامون ماتر زایی زنده روزگاری موسی برسی نه چه باد باشی هیچی نسی باد تو باشی بیا باش من تا میخوای باش من باشی رفت تو بکن کار دارم کامرم بودی هر سه روز خامرا بودی هر سه روز خامرا بودی همیشه چی گم نیاسم ایرو ای از روزگاری پیانه ایچم زحمت دیم اوردیمش ایرو اون مسئله ای ولایت این چه تاهیش کرد بیا و نه ایگه همه چی جوری کنم سی تو همه امکاناتونه آخش اومد شای اومد ایسی شا قبول نکنید نه، باز باید کار باشه، دارم بیرم اما- بوری صدای من نیا برم به نه دست والا صدا میخمونه چرا باشی هیچی دستی نیست هم اختیار دارم همه کار خون باشه قبول کار دارم